एम्बेसडर ये भी जानना चाहेंगे कि ईरान के सदर अब हालिया दिनों में पाकिस्तान का दौरा कर रहे हैं और माजी में भी हमने देखा है कि ईरान की जानिब से काफ़ी वफूद आए, सदूर ने भी दौरे किए, लेकिन कोई पेशरफ्त नहीं हुई, ताल्लुकात में कोई बेहतरी हमें देखने को नहीं मिली। तो इस दौरे को हम क्यों कहें कि ये डिफरेंट होगा बाकी दौरों से और इसके बाद पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात में एक नुमाया हमें बेहतरी देखने को मिलेगी? شاید لازم باشه من از شما سوال کنم که چرا به این ارزیابی رسیدید، ولی من توضیحات خودم رو میدم. ببینید، ما همواره تلاش کردیم که با کشور دوست و برادر پاکستان بهترین روابط رو داشته باشیم، در همه زمینه‌ها روابطمون رو توسعه بدیم، در زمینه اقتصادی، در زمینه تجاری، در زمینه فرهنگی و در همه زمینه‌هایی که دو تا کشور همسایه میتونن با همدیگه داشته باشن. نمیگیم هیچ پیشرفت نداشتیم، پیشرفت‌هایی داشتیم، ولی در شأن و ظرفیت دو کشور این هنوز محقق نشده. مثلا ما الان به صورت رسمی مثلا 2 میلیارد و 700 میلیون دلار حجم روابط تجاریمون هست. گفته می شود مثلا غیر رسمی هم که داره انجام میگیم 2 برابر این میشه، ولی به نظر ما ظرفیت روابط تجاری دو کشور میتونه بالای 10 میلیارد و حدود 15 میلیارد باشه به صورت طبیعی. خب حتما یه موانعی وجود داره. الان که میگید سفر چرا متفاوت از گذشته است، ببینید ما همه دولت‌ها واقعا دنبال رابطه خوب با برادر پاکستان بودیم. ما دو کشور همسایه هستیم با مرزهای طولانی که هیچگاه مشکل ارضی و مرزی با هم دیگه نداشتیم. دو ملت نزدیکترین مردم به هم دیگه هستند و این مرزهای ما میتواند تبدیل بشه به یه مرزهای تجاری و اقتصادی که به نظر من توی 3-4 سال اخیر ما روی مسئله دو تا کشور روی کردمون خیلی مثبت‌تر از گذشته شده است. دوم اینه که سیاست این دولت جمهوری اسلامی به ریاست جمهوری جناب آقای دکتر رئیسی از توسعه روابط با همسایگان یکی از اصول اساسی سیاست خارجی این دولت هست. لذا امیدواریم که در سایه این عرض به حضور شما سیاست در زمینه این زیرساختایی که امروز دو کشور در مرزهای داریم ایجاد میکنیم، ایجاد بازارچه‌های مرزی، ایجاد گذرگاه‌های مرزی، بتوانیم نسبت به گذشته رابطمون رو گسترش بدیم. ما فقط باید از زمینه‌های اقتصادی و تجاری با هم دیگه رابط گسترش بدیم، وگرنه ما مشکل عرض به حضور شما اقتصادی دیگه با هم دیگه نداریم. بله در مرزهای ما یه مشکلات امنیتی گاهی رخ میده که منشأش دیگران هستن، کسایی هستن که مخالف توسعه روابط دو کشور جمهوری اسلامی پاکستان و جمهوری اسلامی ایران هستند که ما ناچاریم با همکاری، با صبر و حوصله، با گفتگو، با مذاکره، با نشست و برخاست، با سفر مقامات دو کشور بتوانیم این موانع را از سر راه دو کشور برداریم و بتونیم یک روابط کاملا طبیعی و در ظرفیت دو کشور بین دو کشور ایجاد بکنیم.